ما باید اول خونمون رو مرتب کنیم. و من حرفم رو اینطور خلاصه میکنم. دنبال کردن جاودانگی قبل از اینکه نهادهای اجتماعی و سیاسی لازم برای مهار خطرات اون رو بسازیم، یک بی‌ملاحظگی تاریخیه. این فناوری پتانسیل اون رو داره که بی‌عدالتی‌های موجود رو به شکلی دائمی و غیرقابل بازگشت تشدید کنه. توازن بین پیشرفت علمی و آمادگی اجتماعی حیاتیه. گاهی به تأخیر انداختن یک فناوری تا زمانی که پادمانهای لازم برای اون رو ایجاد کنیم ترسو بودن نیست، بلکه نهایت مسئولیت پذیری اخلاقیه. ما باید اول خونمون رو مرتب کنیم. فکر میکنم هر دوی ما حداقل روی یک چیز توافق داریم. پذیرش یا رد جاودانگی دیگه فقط یک سوال علمی نیست. این اساساً یک تصمیم سیاسی، اقتصادی، اخلاقی و فرهنگیه که آینده گونه ما رو شکل خواهد داد. دقیقاً، ارزش نهایی این فناوری کمتر به خود اونه و بیشتر به خرد جمعی ما در نحوه مدیریت، توزیع و ادغام اون در جامعه بستگی داره و این گفتگویی که باید همین امروز با جدیت تمام آغاز بشه، نه فردا که دیگه دیر شده.